طعم پیتزای بچگیامونو میده. اگه دوست داری پیتزایی درست کنی که از فست فودای بیرون بهتر باشه، دست و پخت این پیتزا مخلوط رو اصلا از دست نده. یه سس جذابم داره. من خمیر رو باز میکنم، تو میخوای اونو خودت که میدونی. حله، من میرم واسه ژامبونا. دستور این خمیر خفنم تو چنلمون هست، حتما نگاه کن. حالا شاید فکر کنید همتون که کالباس و ژامبون یه غذای خیلی جدیده. خب اما باید بدونید که خیلی قدیمی تر از این حرفاست. این داره من اذیت میکنه، میذارمش اینجا. آره، رومیای باستان تو زمانی که هنوز یخچال اختراع نشده بود، گوشت رو برای اینکه بتونن طولانی مدت نگهداری کنن با نمک و ادویه توی فضای خیلی سرد نگهش می‌داشتن و حالا رفته رفته توی کشورهای اسپانیا و ایتالیا این پیشرفت کرد، ادویه بهش اضافه کردن و خب همینجوری هر جایی که رفت مردم محلی اونجا گوشت حالا حیوانات مختلف رو امتحان کردن. ولی خب خفن ترینش همچنان تو اسپانیا، یعنی یه ژامبون دارن که از گوشت خوکیه که با بلوط تغذیه میکنن. خیلی خفنه. فکر کن خوک معمولی میوه‌های گندیده میخوره، بعد این بچه بلوط میخوره. آره، ولی کلا آدم فکر میکنه که ژامبون مثلا برای غذای خیلی جدید و امروزی باشه. ولی دستشون درد نکنه، من که خیلی راضیم از اختراع که نه، کشفم که نه، از این کاری که کردم. تو ژامبون مورد علاقه چیه؟ همشون. ولی واقعا بیشتر از همه فراموش نکنید حتما این کارو بکنید. بیشتر از همه ژامبونی که دودی باشه، پسته داشته باشه. آفرین. و اینکه دیگه چی داشته باشه؟ دودی باشه و پسته داشته و گوشت باشه. رفتن 100%. ژامبون مرغ اونی که اختراع کرده کم اختراع که خیلی کمکت کنم، من خورد کردن. اینا تموم شد. چقدر تو فرزی، من ناخونک بزنم؟ بده من این فلفل دلمه رو برم. من نیاز نیست که دوباره خمیرمون رو نشونتون بدم. برای درست کردن پیتزا مخلوط هر کسی ترکیب خودشو داره، ولی من بهتون قول میدم این ترکیب بهترین ترکیبیه که میشه باهاش پیتزا مخلوط درست کرد. در انتها وسایل اضافه است. یه پیتزا مخلوط فوق العاده خواهیم داشت. حتما هم 2-3 مدل پنیر داشته باشید که کارو خیلی خفن تر کنه. حالا شاید واسهتون سوال پیش بیاد که ژامبون چجوری به ایران رسید؟ خب زمان ناصرالدین شاه، خود آقای ناصرالدین شاه یه سفری داشته به کشور آلمان و خب اونجا انتظار داشته که الان برای ایشون غذا مثلا آبگوشت و کباب کوبیده و اینجور چیزا سرو میکنن. بالاخره پادشاه ایران بوده، حالا اون موقع ایران هم بالاخره ایران بوده. بعد میره میبینه یه نون و وسطش یه چیزی گذاشتن، اول خیلیش بر میخوره مثل این که بعد که میخوره میبینه نه چیز جوابیه و همین میشه که بعد از اون سفرش اولین واردات ژامبون از آلمان به ایران اتفاق میافته و چه بامزه. آره، کلا ناصرالدین شاه انگار آدم شکمویی بوده. یعنی تاریخچه خیلی غذا رو که میخونی میبینی که از سفرهای این آدم به کشورهای مختلف باعث شده که وارد ایران بشه. فکر کنم انقدر که توی آوردن غذای جدید به ایران نقش داشته، توی مملکت داری نقش نداشته. حالا فکر کنم که بهتر از الان بوده، ولی انشالله که خیر بوده. فلفل هم تموم شد. قارچه رو بده. قارچه رو کجا خورد بکنم؟ خب پس بذار قارچه رو من خورد کنم، تو همین سری با دست خورد کنم. بریم واسه چیدنش پیتزا مخلوط. همه چی باید قراقاتی بچینیم دیگه، آنچه مخلوطه دیگه نه اون قدم قراقاتی. مخلوط به در واقع به خاطر اینه که کلی مواد مختلف داره. ما کلی پیتزا داریم که سسای مخصوص دارن و ما همه رسیپیاشو براتون میذاریم، ولی واقعا این پیتزا فقط باید کفش سس کچاپ باشه. قبول داری؟ چون حس نوستالژی. دقیقاً. قشنگ کچاپ میذاریم که با اون قاشق پهنش کنیم. شما اگه لیسه داشتین تو خونه، لیسک منظورش البته. همون نیست نه ما هم داریم. یه نکته بهتون بگم، واسه اینکه پیتزاتون خوشمزه تر باشه و پنیرش بیشتر کش بیاد، پنیر کفش رو همیشه بیشتر بریزید به نسبت روش و اینا.
این کاسه برای چی بود؟ اون کاسه رو بذار الان بگم بهتون دیگه. به نظر من پیتزا مخلوط درست کردن نصف راهه. اگه بخوای واقعا طعم واقعی پیتزا مخلوط خفن رو بچشی، حتما باید کنارش یه سس مخصوص سرو کنی. اون کاسه واسه اینه که قرار آخر ویدیو بهتون رسیپی اون سس مخصوص رو بدم. من فکر کنم دوش سس کچاپ ریخته شد. اون احتمالاً جزوش بوده. انشالله که خیر. خب اول از اینا نذاریم. بذار. از این میدونید که با من جنگولک بازیای فست بودی. این من قشنگ‌تره. یه خاطره باحال از پیتزا خوری و اینا نداری تعریف کنی برامون؟ از پیتزا خوری که واقعا باحال همش تعریف میکنی. پیتزا که واقعا خودش خاطره است همیشه. ولی من یه بار بچه که بودم مثلا 7-8 سال و اینا، یه فسفودی بود همیشه خیلی میرفتیم حالا خانوادگی. یه دندونم و سر پیتزا خوردن دست داد، البته دندون شیری. گازو که زدم دندون باهاش اومد و بعد دیگه غرامت گرفتیم ازشون، گفتیم پیتزاتون سفت بود واقعا؟ پولشو نمیدی. آره نه خب آشنا اینا بود. به شوخی ما گفتیم ولی خب اون جدی نگرفت. حالا موقع مردم مهربون‌تر بودن. آره این خاطرم بود از پیتزا فروشی تو رشت. بعد همه ممنون داره پیتزا دندون شیری تو بودن ها. آره. شام خورده بودم پیتزای خیلی چسبیده. وقتی هنوز خاطرش یادته یعنی خیلی چسبیده. آره واقعا. من اینا رو با هم مخلوط میکنم. و یه چیز دیگه هم بهتون بگم، ببین من خودم این قارچا رو بیشتر از قارچای کنسروی دوست دارم چون طعمشون بهتره. به نظر من خوشمزه ترن تو پیتزا. ولی حتما حواستون باشه که فقط لایه آخر بریزید، چون آب میندازه. اگه وسط پیتزاتون بریزید پیتزا خمیر میشه. الان من واسه ذرت و فلفل للمه اثر هنری میخوایم بزنیم. خیلی پیتزا رنگی باحالیه کلا پیتزا من. اصلا شبیه آثار هنریه به نظر من چون پر از رنگه واقعا. آره من با دستم تمیزه دیگه. من همشو با دستم میخوام. واقعا دلم واسه همچین پیتزای تنگ شده بود. حتما یادتون باشه که فرو به مدت 15 دقیقه قبل از اینکه پیتزا رو بذارید توش توی دمای 180 درجه گرم کنید. بعد بهش بستشه دیگه پیتزا قارچ. بعد پیتزا رو بذارید. توی حالت عادی پیتزا 2 مرحله پختش دیگه، ولی این پیتزاشون همه چیزش آماده است. کافیه فقط یه دفعه بذاریدش توی فر، ولی بذارید تو طبقه پایین که پنیر روش طلایی شه ولی نسوزه. بریم واسه فرو ببینیم که چی میشه. میرسیم به قسمت جذاب ماجرا. چی؟ تست پیتزا و اون سسی که بهتون قولشو داده بودیم. بله برای ترکیب سس تا وقتی کیانا داره میبره ما یکم باربیکیو بابت طعم دودیش میریزیم. سویا سس که یکم مزه نمکی بده به ماجرا. ببین میخوام یعنی بهتون کچاپ و مایونز هم که دیگه سسای نوستالژی پیتزا مخلوطن. مایونز رو سعی کردیم رژیمی استفاده کنیم و سس خردل یکم اون طعم تند و تیز رو به ماجرا اضافه کنم. منم یه قاط سس خودم آماده کردم. منتظرم شما سس آماده کنین. ببین شما رخ این قاچو ببین. اوه چه خمیری شده. برای برش هم که گفتی باید بزنیم یکم خنک شه بعد ببریم. آفرین نکته خیلی خوبیه. آماده است؟ آخرشه. اینم میشه رخ کار. ببینید نمیشه اینجا یک قاچه چیزم بزنم؟ نه نمیشه. اونم لباشم بزنی من کافیه. بذار اول تستش کنم. مامامی و ماماسیتو. ببین قشنگ طعم نوستالژی. سسش چقدر خفن شده دیگه خیلی طعم داره واقعا. خیلی عالیه. ولی اگر شما طرفدار پرپاقورس سوسیس و کالباس نیستید من یه پیشنهاد دیگه براتون دارم. ما یه پیتزا مرغ محشر داریم با یه رسیپی خاص. ویدیوشو اصلا از دست ندید.